الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. و اما برنامه امروز ما هم باز در مورد خطاهای رایجی که در عبادات صورت میگیره و کسی شاید متوجهش نیست. در آخرین صحبتی که داشتم در هفته گذشته در مورد این بود که گاهن تعارف کردن در صف اول نمازه. بعضی تعارف در مسجد که میری تعارف میکنن، دو نفرن، حالا یه جا خالیه، این یکی تعارف میکنه شما برو، اون یکی میگه شما برو، در حالی که نباید در مسائل اجر تعارف کرد. اینجا اجره، اینجا تعارف دنیایی نیست. این یه معنی دوم این که وقتی که تو تعارف میکنی، من یه مثالی یادم اومد. ببینید یک شخصی شما رو دوست داره، عزیز هستی براش، یه هدیه‌ای بهت میده و شما همون آن جلو چشم خودش هدیه‌ای که به شما داده رو شما هم هدیه میدی به یکی دیگه. به نظر شما چه احساسی خواهد داشت؟ قطعاً از این کار شما بعدش خواهد اومد. چیزی که شما بهش دادید هدیه بحث قیمت مادیش نیست. شما ایشون رو دوست داشتید که هدیه داری، دوست دارین هدیه شما رو نگه داره. خداوندم دوست داره که بندگانش برای عبادتش سبقت بگیرن، از هم مسابقه بدن، وارد تعارف نشن. هیچ کدومش از اون نگذره که بگه من میخوام بیشتر عبادت کنم، من میخوام جایگاه هم در عبادت خدا بیشتر باشه. ببینید حضرت ابراهیم چی میگه وقتی که میگه این صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک له و بذلك امرت و انا اول المسلمین. در بعضی از در آیه از آیات قرآن کریم این گونه اومده و یا و انا من المؤمنین. اما این که بگه و انا اول المؤمنین، من قبل از همه تسلیمم، من قبل از همه ایمان دارم. وقتی که میگی من قبل از هر کسی به تو ایمان دارم، من که نمیدونم، شاید خیلی ایمان دارن، در واقع بندگان خدا رو کسی حصر نکرده، ولی وقتی که میگی اگر شما دعوت کنی من اولین اجابت کننده ام، به یکی میگی اگه شما از من دعوت کنی من اولین اجابت کننده ام، شاید عملا اولین نفری نباشی که به خونش میرسی، ولی اولین اجابت کننده ای. و این خودش وقتی این حرف رو میزنی نشانه اینه که خیلی تسلیم او هستی، اون رو خیلی دوست داری. و وقتی هم در صف اول داری تعارف نمی کنی بلکه شتابان میکنی، مسابقه میدی، فرصت به دست آوردی زود میری صف اول رو میگیری. اما این به اون معنی نیست که از اون آخر بیای و خلاصه همه رو کنار بزنی و باقی مزاحم مردم بشی بری خودتو به صف اول برسونی. خدا میدونه که کی اول اومده، ولی این کم بی شوق باشی، بی ذوق باشی به این که نماز شروع شده باید در صف اول باشی، بلکه تعارف کنی و خیلی بی میل بری جلو، هم معنی خوبی نداره. بلکه با شتاب رفتن جلو، با شوق رفتن جلو، تعارف نکردن، جلو رو گرفتن، این معنی خوبی داره و کار درستی است. و همونطوری که حدیث رو براتون خوندم که حدیث ابو هریره بود که در اذان و در صف اول چنان اجری وجود داره که اگر قرار باشه قرعه بندازید پس قرعه بندازید، چون اجرش فراوانه. به خاطر همین باید انسان اگر یک جایی خالی شد در صف اول، نه اینکه بگه تعارف کنه بغل دستیش یا اینکه اونجا رو نخواد و سرد و چیز بیسته، نه، بره فوراً بره جلو، هیچ تعارفی هم نکنه. هر کی در کنارت هست، اینکه خب این جای خوب رو بدم به اون آدم خوبه، نه، منی که آدم بده هستم بیشتر به اونجا محتاجم. و اصلا نباید تعارف کرد، بد و خوب نداره، ما همه بنده خدا هستیم اونجا و صف اول مال اونی که اجر بیشتر میخواد، اونی که شوق بیشتری به عبادت داره، پس باید بری اونجا و در صف اول قرار بگیری. ببینید در حدیث دیگری پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند الا تصفون کما تصف الملائکه یا کما تصف الملائکه عند ربها
میگه آیا پیامبر فرمود وقتی که داشتن نماز میخوندن فرمود آیا صف نمیبندید همونطوری که ملائکه در نزد خداوند صف میبنده؟ اینجا ملائکه در حضور خداوند چگونه صف میبندن؟ شما مثل اون. این مقام رو پیامبر اکرم تشبیه کرده به مقامی که ملائکه در خدمت در حضور خداوند هستند. تویی که نماز میخونی باید بدونی که مثل ملائکه چطوری در حضور خداوند صف بستند، تو هم این گونه صف ببند. گفت میگه راوی میگه فقلنا یا رسول الله و کیف تصف الملائکه عند ربها، ملائکه چطوری صف میبندن؟ قال یتمون الصفوف الاول و یتراصون فی الصف. یکی از کارهایی که ملائکه میکنن در صف بستنشون، اولا صف اول رو تمام میکنن. اول به معنی تنها اول نیست، یعنی یکی پشت سر دیگری، یکی پشت سر دیگه، اول به اول تکمیل میکنن، بعد صف بعدی رو شروع میکنن. این یک کار دومشون هم این هست که صفاشون پره، یعنی شکافی بین صفها وجود نداره، صف پره و به هم چسبیده و شما هم این گونه صف ببندید، یعنی جا رو خالی نذارید. بعضی فکر میکنن که این ثواب گیرشون میاد مادامی که قبل از همه وارد مسجد شدن و رفتن اون گوشه نشستن، پس اجر مال اوناست. حالا اگه صف اولم نباشن اشکال نداره. نه، این اشتباهه. درسته اونی که زود اومده اجر و ثوابی داره، ولی اینی که میخواد جایگاه خودش در صف اول باشم اجر دیگریه. چه بسا کسی دیر میاد اما چون میخواد در صف اول باشه و زود میاد و میره در صف اول میشینه، اما اونی که زود اومده میره در اون آخر میشینه و تکیه میده، خب اون اجر صف اول رو میبره گرچه دیرترم اومده. اجر صف اول رو میبره چون یه حس و معنایی که در این که میخوای در صف اول باشی وجود داره که در اون زود اومدن وجود نداره. و به خاطر همین باید دقت کرد در این موضوع و پیامبر اکرم علیه السلام نهی کرده از اینکه کسی تأخیر کنه در ملحق شدن به صف اول و در صف قرار گرفتن. در حدیثی اومده رسول الله علیه السلام میگه حذر النبی صلی الله علیه و سلم من التأخر عن الصفوف، اینکه انسان آهسته یا دیر بیاد به صف، دیر ملحق بشه به صف. داخل مسجده، یه گوشه این نشسته، یه جایی نشسته، یا داره قرآن میخونه، یا داره مسواک میزنه، یا داره عطر میزنه، یا داره لباساشو مرتب میکنه، یه کاری میکنه که مشغول اون، هنوز صف بسته شده، امام داره شروع میکنه، میخواد تکبیرت الاحرام رو بگه و این مشغول چیزی دیگری ملحق نشده به صف هنوز و تأخیر میکنه. میگه انه صلی الله علیه و سلم رأى فی اصحابه تأخرا، دید که اصحاب و یارانش تأخیری کردن، فقال لهم تقدموا. بعضی تأخیری چی؟ یعنی در اون انتهای مسجد بودن، پیامبر فرمود بیا جلو. فأتموا یا فأتموا، بیایید و اقتدا کنید و فأتموا بی، به من اقتدا کنید، بیایید ملحق بشید و به من اقتدا کنید. ولیأتم بکم من بعدکم، و یعنی شما بیاد پشت سر من قرار بگیرید، اوناییم که بعد شما میان به شما اقتدا کنید، این پشت سر شما قرار بگیرد. چون حرکاتمون وقتی ما فاصله زیاد بشه، مخصوصا در اون زمان هم بلندگوها نبوده، فرض کن 10 تا صف میشه، ما حرکات رو از صفای قبلیمون میگیریم چون صدا دیگه نمیاد، یا 20 تا صف یا 30 تا صف بشه یا مسجد کلا پر بشه، اگر صف بعد قبل ما نباشه ما نمیدونیم، پس پشت سر اون قرار میگیریم. فرمود سپس فرمود لا یزالوا قوم یتأخرون حتی یؤخرهم الله، میگه همچنان عده‌ای تأخیر میکنن، دیر میان، دیر ملحق میشن به صف اول و دوم و سوم، تا اینکه خداوند اونها رو عقب میندازه از همه چیز. حتی یؤخرهم الله، بعضی از اهل علم گفتن یؤخرهم عن الاجر والثواب، یعنی اونها رو آخر میندازه در اجر و ثواب، چون دیر اومدن، دیر خود تأخیر کردن در ملحق شدن به صف یا در وارد شدن به مسجد یا در اومدن به مسجد و به نماز، خدا هم اجرشون رو دیر بهشون میده، توفیق در دنیا رو دیر بهشون میده.
در دنیا عقب افتاده هستند، در آخرت هم همچنین. پس تأثیر داره. اون کسی که چرا یکی از قضایای مهمی که در نماز یاد میگیریم التزامه، این که ما ملتزم میشیم به این که 5 وقت نماز میخونیم، ملتزم میشیم به یه تایم مشخصی، ملتزم میشیم به عدد رکعات مشخصی، ملتزم میشیم به حرکات و رکوع و قیام و قعود و سجود امامی که پیش نماز ما هست. این التزام یافتن به ما توفیق میده که همیشه در زندگی ملتزم باشیم به قوانینی، به ضوابطی. اونایی که موفقاً ملتزمن. التزام اساس موفقیته. موضوع دوم این که وقتی که شما از موعد تأخیر نمی کنی، باید یاد بگیری در موعدهای دنیایی هم تأخیر نکنی. با خدایت موعد داری، ساعت فلان نماز عصر میری، باید یاد بگیری اگر یه موعدی هم داری با کاری، در اون هم تأخیر نکنی. فرمود لا یزال الناس یتأخرون حتی یؤخرهم الله، یتأخرون عن الصلاة، از نماز تأخیر میکنن، خداوند اونها رو در کارهای دیگه هم به تأخیر میندازه. میبینی هیچ کاریشون درست نیست، هیچ کاریشون سر وقت انجام نمیشه، همه زندگیشون در تأخیر و در تأخیره. اما اونایی که زود کار انجام میدن، در نمازشون و کار خیرشون هم زود اقدام میکنن و زود انجام میدن. یکی از اشتباهات دیگری که میخوام به اون اشاره کنم امروز، بحث ربط به صف داره. بحث بیرون کشیدن بچه ها از صف اول و اونها رو هدایت کردن به صفهای پشتیه. این یک اشتباه و درست نیست. نباید این کار رو بکنید. هر کسی که اومد صف رو گرفت، اول اومد و صف رو گرفت، حق ندارید از صف درش بیارید. نه پیش نماز این کار رو باید بکنه، نه مصلین و نمازگزاران این کار رو باید بکنن. بعضی فکر میکنن که صف اول مال آقایانه، صف دوم مال نمیدونم خانم ها، صف سوم مال بچه هاست. اون به شکل اما اگه بچه در سنت پیامبر نداریم، اگه بچه اومده باشه صف اول، پیامبر گفته باشه اون رو ببرید صف آخر. چنین چیزی وجود نداره. بلکه هر کسی در هر جایی از نماز بوده می ایستاده، هر کی اگر یک بچه زود می اومده در صف اول قرار می گرفته و نباید کسی رو از نماز بیرون بیارین. و خیلی مهمه، اونها بسیار حرص و ولع دارن به این که در صف اول قرار بگیرن، بعد خدا رو خوش میاد شما اون رو از صف اول بکنی و اون رو بندازی صف دوم، یا اون رو بندازی کنار بچهای دیگه که شروع کنن به بازیگوشی و شلوغکاری. و این خلاف سنت است که کسی رو از صف خارج کنید. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود الا تصفون کما تصف الملائکه عند ربها فقلنا نعم یا رسول الله. بعد دیگه حدیث رو من براتون خوندم، گفتن ملائکه چطوری صف می‌بندن، فرمود این گونه. این در واقع موضوعیه که نباید بعضی بچه ها رو برمیگردونن به پشت و این اثر بسیار بسیار مضر و منفی بر روان و دل و فکر اون بچه میذاره، بلکه اصلا باعث میشه که از اون آدمی که اون رو از صف اول بیرون کرده بعدش میاد، از اون مردمانی که اون رو تقبیح کردن بعدش میاد. یعنی این فکر رو میگیره که نمازگزارا همه خشمگین و اخمو هستند، در حالی که باید باشون خوشرو بود و اونها را پذیرفت. تفاوتی نمیکنه، یعنی اون زودتر اومده تو بزرگتر باش. هیچ کسی اجازه نداره یک بچه‌ای رو در صفی از صفوف نماز بیرون کنه. اگرم اشتباهی کرد، کاری کرد، حرفی زد، توجیهش کنید. اما اینکه پرخاش کنید یا از صف نماز بیرونشون بیارید، خلاف شرع هست و خلاف سنت پیامبر هست و باعث خیلی از اشتباهاتی میشه که امروز رایج هست. و در حدیث از پیامبر اکرم فرمود لا یقیم الرجل من مجلسه ثم یجلس فیه. میگه هیچ کسی حق نداره دیگری رو از جایش بلند کنه و خودش جاش بشینه. شما حق ندارید یک بچه‌ای رو از در جایی که نشسته چون بچه از بلندش کنی و خودت جاش بشینی. اینجا جای خودشه، زود اومده. اگه شما حرص و ولع به نماز داشتی زود می اومدی. حالا که دیر اومدی هر جا دیگه که جا خالی بود اونجا باید بشینی. حق نداری که چون بچه هست مزاحمش بشی، بلندش کنی، بیرونش کنی و چیزای از این قبیل. برعکس این هم حتی در زمان صحابه بودن بچه‌ای که 6 سال و 7 سال داشتن و پیش نماز بودن.
و پیش نمازی کردند و حق نداره کسی این کار رو بکنه. و همونطوری که شیخ ابن عثیمین میگه رحمه الله لیس لاحد حق فی ان یؤخر الصبی عن مکانه، میگه هیچ کسی حق نداره بچه ای رو از جایی که درش قرار داره اونو بندازه عقب. عن مکانه فی الصف لقول النبی، چرا؟ چون پیامبر فرمود من سبق الی ما لم یسبق الیه مسلم فهو احق به. اگه کسی قبل از دیگران به چیزی به جایی رسید که دیگران نرسیده بودند، اون کسی که اول اومده احق و اولاتره، به اونجا در اونجا قرار گرفته و باعث میشه اون رفتار بد باعث میشه بچه رو هم از دین متنفر کنه. یه حدیثی منتشر شده، حدیث صحیحه ولی فهم و برداشت از اون غلطه. حدیث این رو میگه، میفرماید لیلینی منکم اولو الاحلام والنهی، میگه پشت سر من کسانی نماز بخونن که عاقل‌تر و فهیم‌ترن. عاقل‌تر و فهیم‌ترن میگه اینا بیان زودتر بیان. پیامبر اونا رو تشویق میکنه که عاقل‌ترن زود بیان در صف اول قرار بگیرن. نفرموده لا یلینی منکم الا اولو الاحلام، نفرموده فقط عاقل‌ها بیان، فرموده عاقل‌ها بیان زودتر اونجا رو بگیرن، ولی غیر عاقل‌ها رو یعنی فهیم‌ترها رو هم منع نکرده. و در اینجا نفرموده اونایی که قیافشون بزرگه عاقلن. چه بسا خیلی از بچه‌ها به خاطر درس و علمی که خوندن از اون پیر مرد و از اون مرد جوان و از اون مرد میان سالی که سالهاست در نماز میخونن آگاهتر باشن و احکام نماز رو بهتر بدونن. و لذا کسی حق نداره بچه ها رو از صف بندازه بیرون و از خطاهای رایجه که متاسفانه بچه ها رو کنار میذارن، بچه ها رو از صف بیرون میارن، یکی دیگر رو میارن جلوش و این شرعاً درست نیست. حالا این کار رو یا پیش نماز بکنه خطاست، یا کسی دیگری که نه از نماز خونا این کار رو بکنن، یا پدر و ولی امر و هر کسی که همراه اون بچه هست اون بچه رو نباید از کنار خودش بیاره عقب و یه مرد دیگری رو بیاره جاش قرار بده. اون بچه هم حق داره باید احترامش رعایت بشه و اون در همون جایگاهی که قرار گرفته باید جا بهش داده بشه. این درست است، نه اینکه ما بخوایم جاشو ازش بگیریم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.